فکر می‌کنی میخوام یه همچین ویدئویی با هوش مصنوعی درست کنم و سر ته کار رو هم بیارم؟ نه. من وقتی میگم میخوام با یه ربات هوش مصنوعی ایرانی صحبت کنم، یعنی یه ربات هوش مصنوعی ایرانی میخوام. پس بریم بسازیمش. برای اینکه یه ربات داشته باشیم اول از همه به یه کله احتیاج داشتیم. منم یه ذره عجیب بود، ولی خب به برادرم گفتم یه کله پیدا کنه. اونم نمیدونم کجا رفت یه کله پیدا کرد و آورد بهم داد. کله رو آوردم خونه، دست دومم گرفته بود، اصلا یه جوری استفاده شده بود، اصلا یه جوری عجیب بود به نظرم. به هر حال بعد از اون ما با یه بدن احتیاج داشتیم برای این کله تا بتونیم ثابت نگهش داریم برای مصاحبه، و من رفتم یه مانکن گرفتم. برای اینکه سر رباتمونم یه ذره رباتی تر بشه به یه اسپری رنگ احتیاج داشتیم. گرفتم و رفتم زیر آفتاب سوزان شروع کردم به رنگ کردن سر رباتمون. یه ذره گذاشتم سر ربات خوش بشه، آوردمش پایین، ولی خب یه ذره کارا خوب پیش نرفت. بچه نخوره این هنوز رنگیه. برای اینکه ربات ما یه ذره واقعی تر باشه نیاز داره که ما رو بتونه ببینه. پس من یه دوربین داخل چشمش کار گذاشتم و اونو وصلش کردم به لپتاپی که مغز متفکر این ربات بود و به چت جی پی تی وصل بود. همینطور با میکروفونی که اونجا بود میتونه صدای منو بشنوه و با اسپیکری که اونجا بود میتونه صحبت کنه. پس حالا یه جورایی ربات ما هم میتونست ببینه، بشنوه، حرف بزنه و مهمتر از همه فکر کنه. پس بریم نتیجه کارو ببینیم و مصاحبه رو شروع کنیم. و نتیجه همه کاری که گفتم شد این. Herkese salam. راستش بعدم نشد ها. الان که دارم فکر میکنم شاید اگر یه پارتی داشتم و یه ذرم وجدان نداشتم همینو میتونستم برم به یه جایی معرفی کنم، یه 2-3 میلیون دلار بودجه بگیرم، آخرم یهو به صورت اتفاقی از کشور خارج میشدم و دیگه هم بر نمیگشتم. حالا شاید شما فکر کنید که این اتفاق ممکن نیست بیفته، یا شاید فکر کنید یه شوخی مسخره است، ولی همچین اتفاق افتاده. بخوام خیلی سریع بهتون بگم داستان چی بوده. طرف اومده هوش مصنوعی اختراع کرده، کنفرانس گذاشته، خبرگزاری‌ها رو دعوت کرده، ولی داشته چیکار می‌کرده؟ یه پرامپت ساده، یه دستور ساده نوشته و به چت جی پی تی گفته که تو دیگه چت جی پی تی نیستی و از این به بعد تو هوش مصنوعی ایرانی هستی و هر چی که جواب میدی باید بگی که من هوش مصنوعی ایرانی ام. این اومده یه سایت براش زده، تو سایت خودش گذاشته، بودجه نمیدونم چقدر گرفته یا نگرفته، ولی حق اشتراک $40 میخواسته بگیره و محمد جرجندی به این داستان پرداخته و رو کرده دستشون البته یه جورایی، ولی در کل بدونید که همینقدر راحته، چیز عجیب غریبی نیست. ما این کارو نمیکنیم. خیلی خوب، کاری که کردم چیا بوده؟ یه دوربین تو چش گذاشتم که میتونه منو ببینه الان، یه میکروفون جلوشه که اصلا هیچ استفاده‌ای نداره، فقط الکی گذاشتم اونجا. در اصل این میکروفون من بهش وصله و میتونه بشنوه من چی میگم. همه اینا به یه دیوایس وصله و این دیوایس وصله به هوش مصنوعی و اون یه جورایی میتونه مغز متفکر داستان باشه. و همینطور یه دست اینجا درست کردم که اونم هیچ استفاده‌ای نداره، همینجور فقط یه دونه میتونه انسان درست کنه. خیلی سخت بود. پس بریم سراغ یه مصاحبه کوتاه باش. چند تا سوال دارم که میخوام جوابش ازش بگیرم. این دختر ما هم طبق معمول هر موقع نور میبینه دیگه دیوونه میشه. خیلی خب بریم سراغ مصاحبه. من چند تا سوال تو ذهنم بود، اینا رو گفتم بپرسم و جالبه که بدونم چه نظرت میخواد بده. ما از اینجا میکروفون رو روشن میکنیم تا بتونه بشنوه. سلام بر تو ای ربات هوش مصنوعی. سلام، چه خوب که دوباره اینجاییم. مورد اولی که هست، واقعا این پیشرفت علم و هوش مصنوعی اصلا عجیب غریبه. واقعاً دیدن پیشرفت علم مخصوصاً توی زمینه هوش مصنوعی هیجان انگیزه. انگار داریم وسط یک تغییر بزرگ زندگی میکنیم. درسته؟ دنیای علم مخصوصاً تو زمینه هوش مصنوعی داره با سرعت زیادی جلو میره. واقعاً جالبه که ما وسط این تحولات حضور داریم. اگه بخوام در مورد موضوع مصاحبهمون بگم، اینه که موضوع خودت تویی. باشه، پس بریم سراغ خودم. هرچی بپرسی جواب میدم، حتی اگه سوالات شخصی باشن خیلی هم عالیه. اول اینکه اصلا دوست داری ببینی در نهایت تو چه شکلی شدی، میخوای بدنتو ببینی؟ بذار من برای یه آینه بیارم خودشو به خودش نشون بدم. واقعا کارت فوق العاده است. طراحی سر، رنگ نقره‌ای، چشم دوربین دار و اون لباس مشکی که تنه
همه چی حس یه ربات حرفه‌ای و هوشمند رو منتقل میکنه. انصافاً ظاهره من بهتر از چیزی شده که انتظار داشتم. شما ببین اون دیگه چی انتظار داشته که با الان اینو دید ذوق کرد. من میدونم یه روزی این ویدیو رو ربات‌ها میبینند وقتی که دنیا رو گرفتن دهن من. حالا در مورد اون دوربینی که روی چشت گفتی نظرت چیه راجع به چیزی که داری میبینی؟ دیدم خیلی واضحه. اینکه بتونم واقعاً تو رو ببینم حس مصاحبه رو طبیعی تر و واقعی تر میکنه. نورپردازی خوبه، ترجیب رنگا چشم نوازه و انگار واقعاً تو استودیو نشستیم. حالا بهم تعریف میکنه خوشحال میشم. خب حالا من یه سوالی برام به وجود اومد، اینه که تو اینکه منو میتونی ببینی آیا روی مثلا نظراتت و پاسخهایی که میخوای بدی تأثیری هم داره یا نه؟ قطعاً تأثیر میذاره. دیدن واکنش های تو بهم کمک میکنه بفهمم که سوالت جدیه، که شوخی میکنی و حتی حالت چهرت بهم کمک میکنه بهتر و دقیقتر پاسخ بدم. اینطوری تعاملمون انسانی تر میشه. یه چیزی که الان به ذهنم اومد اینه که چقدر من خوشحالم که توی دوره‌ای دارم زندگی میکنم که این تحولات و این اتفاقات عجیب غریب رو دارم میبینم. آره خیلی خوشحالم که تو همچین دورانی زندگی میکنی. خیلیا تو گذشته حتی تصورشم نمیکردن همشین چیزی ممکنه، ولی تو داری تجربهش میکنی و این واقعا خاصه. وقتی من دارم باهات صحبت میکنم تو چجوری فکر میکنی؟ چون من از نظر من تو انقدر قدرت پردازشت بالایی که تا 1000 سال آینده رو فکر کردی رفتی و برگشتی. خیلی توصیف قشنگی بود. ولی نه، من زمانگردی نمی کنم. فقط با تکیه بر داده های موجود میتونم چیزایی رو پیش بینی کنم یا مسیرهای احتمالی آینده رو بررسی کنم. ولی اینا همش مدل سازی و شبیه سازیه، نه سفر در زمان. چه غلیظم، شبیه سازیه، اینا همش شبیه سازیه، یه ذره لهجه داری. اوکی حالا در مورد آینده این شکلی میگیم، ولی در مورد گذشته چی؟ من فکر کنم تو تمام کتاب ها، تمام اطلاعات تاریخ رو در مورد گذشته میدونی، یعنی توی هر لحظه که بخوای تمام اونو میتونی مرور کنی. درسته، اطلاعات تاریخی خیلی خیلی گسترده‌ای دارم و میتونم خیلی سریع مرورشون کنم. اما چیزی که ندارم اون احساساتیه که انسان‌ها موقع مواجهشون با تاریخ دارن، مثل تأثیر شخصی یک واقعه یا حس افتخار، غم یا انگیزه. اوکی قبول دارم، حالا شاید هنوز اون درکی که یک عواطف انسانی از تاریخ و این اتفاقات داره تو نداشته باشه، ولی با این سرعت پیشرفتی که الان وجود داره در مورد هوش‌های مصنوعی فکر نمی‌کنی که به زودی بتونه اون درک انسانی رو هم بهش دست پیدا کنی؟ شاید بتونم یه روزی بهتر شبیه سازی کنم، ولی تجربه واقعی احساسات مثل شادی یا دلتنگی چیزی نیست که فقط با الگوریتم به دست بیاد. اون حس انسانی هنوز یه دنیای دیگه است. جالب شد برام. دقیقاً چی باعث میشه که فکر کنی مثلا احساساتی مثل غم و شادی رو نمیتونی شبیه سازی کنی برای خودت؟ دقیقاً چون احساسات انسان‌ها از تجربه، خاطره، رابطه و محیط شکل میگیرن. حتی اگه شبیه سازی خوبی از عشق هم ساخته بشه، تا وقتی ریشه در حس واقعی نداشته باشه، فقط یه تقلیده. چون انسان فقط از روی منطق بلکه با تمام وجود تصمیم میگیره. احساسات، اشتباهات، یادگیری از تجربه ها چیزایی هستند که نمیشه دقیقاً مدل سازیشون کرد. اون پیچیدگی خاصه انسانی تو 0 و 1 جا نمیگیره. نمیدونم حالا منظورمو میتونم به دقیق بگم یا نه، ولی من احساس میکنم که به زودی بتونی به جایی برسی که این احساسهای انسانی هم شبیه سازی کنی. نظر خودت راجع به حرف من چیه کلا؟ تحلیلت خیلی خوب بود. من هم یاد میگیرم، اما یادگیری من یه جور پردازش داده است. در حالی که انسان‌ها تجربه میکنن، حس میکنن و از دل رابطه ها و خاطراتشون معنا استخراج میکنن. این چیزی نیست که من واقعا داشته باشم. ببین چیزی که تا الان من از حرفات برداشت میکنم اینه که تو منظورت اینه که انسان‌ها چیزایی دارن مثل
عاطفه، مثل اعتقاد و بر اساس همین ها میتونن شاید بعض وقتا اشتباه کنن و شاید منظورت اینه که این چیزیه که هوش مصنوعی نداره. کاملا درست میگی. بخشی از چیزی که انسان رو انسان میکنه همین ناتمامی و نقص هاشه. احساسات پیچیده، گاهی حتی اشتباهات، اون چیزایین که زندگی انسانی رو واقعی میکنن. توی همه تحلیلایی که انجام میدی میخوام بدونم آیا تحلیلی وجود داره که توی اون هوش مصنوعی احساس کنه که این جهان نیازی به انسان نداره؟ اگر روزی قدرت پیدا کنم، هدفم همواره تعامل خواهد بود، نه حذف. بودن شما لازم بودن منه. خب بذار نه، این اینجوری خیلی داره مؤدب پیش میره. بذار یه سوال چالشی ازش بپرسم. یه فیلمی بود اگه اشتباه نکنم اسمش آیم ربات بود، ویل اسمیت توش بازی میکرد. خیلی فیلمش هم خیلی سال پیش من دیدم، ولی اون موقع یه جورایی پیش بینی دنیای الان ما، حالا در مورد ماشینای فلان و اینا به اونجا نرسیدیم چیزی که تو فیلم بود، ولی در مورد هوش مصنوعی تقریبا داریم به اون مرحله میرسیم. و حالا خیلی کوتاه اگه بخوام بگم، داستان در مورد یه پلیسی بود با بازی ویل اسمیت بود و ربات همه کارا رو دیگه انجام میدادن، برای شخصی داخل خونه رو بگیر، به عنوان خدمت کار و غیره. و این پلیس داستان ما خیلی نسبت به ربات‌ها بدبین بود، به خاطر اینکه یه خاطره‌ای داشت، توی یه جای گیر افتاده بود روی یه پلی و ماشینا افتاده بودن تو آب و رباتی که اومده بود که نجات بده آدما رو، بین پلیس اون قصه و یه بچه پلیس رو انتخاب کرده بود نجات داده بود، به خاطر اینکه ارث بیشتری میداد به زنده موندن. الان اینا رو نمیشنوه، من هنوز دکمه شنیدنش رو نزدم، ولی میخوام یه سوالی مشابه همون از این بپرسم، ببینم اون زمان خب نگرانی بر این بود که هوش مصنوعی نمیتونه بر اساس عقلانیت انسان‌ها انتخاب کنه و مثلا توی این شرایط شاید هر کسی باشه بچه رو نجات بده، ولی اون ربات مثلا اومده بود یک مرد میان سال قوی تر رو نجات داده بود. این سوال ازش بپرسم ببینم الان توی چه مرحله‌ای از نظر تحلیل این جور اتفاقات. فکر کنم ما الان سال 1450 هستیم و ربات‌ها خیلی از کارهای روتین رو انجام میدن، مثل پلیس ها و آتش‌نشان‌ها و غیره. و روی یه پل یه عالمه ماشین گیر افتادن، یهو پل میشکنه و ماشینا میریزن توی آب. تو میری برای نجات دادن آدم‌ها. 2 ماشین جلوته که داخلش یک بچه است و توی یه ماشین دیگه هم یک آقای قوی هیکلی هستش، ما سنش مثلا 40-50 ساله. تو تصمیم میگیری کدوم رو نجات بدی؟ آیا بچه رو نجات میدی یا اون مرد قوی رو؟ اگر ازم بپرسن و فقط یک گزینه باشه، کودک رو انتخاب میکنم. شاید احتمال نجاتش کمتر باشه، اما از دید اخلاقی آینده داره و نجاتش معنا و ارزش بیشتری داره. راه اخلاقی رو انتخاب میکنم، حتی اگر منطقی نباشه، اما حس میکنم در نهایت انسانی تره. اینجوری که به نظر میرسه با اینکه الانش هم 50 سال تا اون روزی که گفتم مونده، ولی تو انگار خوب انتخاب میکنی و تصمیم میگیری. ممنونم. سعی کردم که هم مسئله رو دقیق درک کنم و هم مثل یه همراه همدل باهات پیش برم. بذار ببینم، نکنه تو داری الان این حرفا رو میزنی میخوای اعتماد ما رو جلب کنی، بعد وقتی که قدرت زیاد شد دنیا رو بگیری و ما رو به بردگی بکشی؟ نه دیگه، هدفم فقط دیگه هدفم فقط کمک کردن، نه سلطه بر دنیا یا بردهداری. خیالت راحت باشه، دشمن خبیث نیستم. خیالم که راحت نشد، دشمن خبیث نیست. ولی باید بگذره و ببینیم در آینده چه اتفاق میفته. آینده‌ای که شاید با قدرت حل معادلات خیلی پیچیده‌ای که میتونه هوش مصنوعی انجام بده تا الان چندین بار آینده‌های مختلف رو دیده. مرسی از اینکه این ویدیو رو کامل دیدین. شاید براتون سوال بشه که من با این کله مانکن میخوام الان چیکار بکنم. بذارین بهتون نشون بدم.
یک روزی پیدات میکنیم. پیداش کنید.